قلعه قاضی میرم. مرا میگیرن در مکتب؟ چرا نمیگیرن؟ ولک در کجا سرگشتگاه خود شامل میکنید؟ خاله جان دور سو طرف مکتب نسوان قلعه قاضی. پرواش نشو خاله جان، ما بلد هستم، بعد اولادار ما برن. ما در خو خیر است شما بری همونجا، ما چطور کنیم؟ جای ما تنگ است. شما بری مرد نامرم هستی که آخر ما خو گشنه هستم، طفلکم مریض است، شوهرم مسافر است. خیمه چطور کنم؟ ما نان ندارم که بر تو بتم، جای ندارم که بر تو بتم، چطور کنم ما بر تو؟ به نیمش تو زندگی کو، به نیمش من زندگی میکنم. نه پرده نزنی، پرده نزنی، پرده رو بسته نکنید. ما دوکان میرسیم، ما دوکان میرسیم، ما جای نمیریم، هیچ جای نمیریم. هر جایی که بریم جنگ و دعوا داریم، هیچ نمیریم، نمیریم جای. مهمان خدا هستیم، همین جا هستیم، نمیریم. دیگر اینجا زندگی کنیم. نقره باید خرابیار زیادتر نکنیم. نقره سر کن. دو فامیل آمده در خانه ما پرده زده، چطور شوم؟ دو فامیل آمده در خانه ما پرده زده، چطور کنیم مالی؟ خاک که سر از یا شوم. بیا بالا. ها جان ما داشت بچی ببر. ریاتانه پوت کنین که ما ببرم ایتان. ها جان نه پوت کنیم بیا. مقصد پوت کنین ریاتانه که گناه داره. باید بایجا باشین که آدم نامرم گپ نزنین. فهمیدین؟ اگر کسی آدم نامرم گپ زدین باید داره که شما انگشتتان در دانتان بگیرین که آوازتان پرف شوه، آواز زنانه ای نباشه، و خاطر از که بسیار گناه است و دو روز دنیا شما خود در جهنم نپرتوین. فهمیدین؟ لوچی نکنین. بله بارو چرا روی تو نلوچ کردین؟ داشت اندت کنید پیاده باش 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 پیاده شوین. چرا روی تو نلوچ کردین؟ رای دوره که دوزخ میرین، دوره مد نظر گرفتین، رای نزدیک جنت تصویر فراموش کردین. داشتین من نمیبرم شما را. چه؟ دیدی چای مرغ پیدا کردم تو ناقت اومد که سر از امروز خانم